شب تا صبح گریه کرده. اصلا حوصله داریم دیشب تا صبح گریه کردی، گریه کردی، گریه کردی. آه من هم با تو گریه کردم، گریه کردم مادر. دیشب که رویت شد قاتل من، دست تو میلرزید چون دل من. ای وای مادر، وای مادر، وای مادر، وای مادر. ای وای با اربابت بگو وای مادر. از این ماتم خانه ما را غبار غم گرفته. مادر بنگر که حسن با چشم گریان دم گرفته. چی میخونه امام حسن در خواب گوید مادر کجایی، راهی نمانده تا خانه بیای. ماجرای کوچه چیه؟ چرا نمیگه حسن؟ این شب دیدم تا بخواهی روی پهلو بازگردی، با هر لرزش ناله کردی، ناله کردی، ناله کردی. مادر دیدم که بابام دور از گل رود با دست لرزان شد سرگرم تابوت.